امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان با شما عزیزان هستیم. با من همراه باشید. An evil is coming. When it rains, our ancestors weep for the pain we have felt in a dark. My king, the Europeans wish to conquer us. They will not stop until that threatens our kingdom, our freedom. داستان فیلم در پادشاهی آفریقای غربی داهومی در سال 1820 روایت می شود. جایی که ژنرال نانیسکا، رهبر گروه زنان جنگجوی آگوجی، زنان داهومی را که توسط بردگان از امپراتوری اویو ربوده شده بودند، آزاد می‌کند. این کار او باعث تحریک پادشاه و اطرافیان او می‌شود. پادشاه دستور می‌دهد تا به هر طریقی شورشیان دستگیر شوند. از این رو داهومی برای آماده شدن برای جنگی همه جانبه با اویو شروع به آموزش نسل جدیدی از جنگجویان می کند تا به آگوجی به پیوندن تا از پادشاهی محافظت کنند. از جمله این جنگجویان ناوی دختری با اراده است که پس از امتناع از ازدواج با مردان پادشاه به آگوجی می پیوندد. ناوی با ایزوگی دوست می شود و فاش می کند که توسط نانیسکا به فرزند خواندگی گرفته شده است. این افشاگری اتفاقات بعدی فیلم را رقم می‌زند. فیلم زن پادشاه فراتر از یک فیلم اکشن تاریخی است. فیلم جنبه ای از تاریخ آفریقا را به نمایش می گذارد که به ندرت بازگو شده است. این فیلم فرصتی برای مردم آفریقا به شمار می رود که انسانیت و سلطنت خودشون را ثابت کنند. صحنه های مبارزه، چه بین قبیله های مختلف و چه با استعمارگرهای سفید پوست، بسیار جذاب و رضایت بخش به نظر می رسند. Let it be known to all. We fight not just for today, but for the future. فیلم چه در لحظات طنز و چه در سکانس‌های اکشن صمیمیت خودش را حفظ کرده است. این فیلم توانسته این موارد را با مسائل تاریخی هماهنگ و موضوعات را به خوبی به بیننده منتقل کند. این فیلم ثابت کرده که جینا پرینس بیتاود کارگردان و فیلمسازی توانمند و برجسته به شمار می‌رود. این یارو احتمالاً با 100,000 تا ابر موجود دیگه تو سیاره هایی که قبلا نابود کرده جنگیده و باید فرض کنیم همشونو برده. برام مهم نیست با چند تا اهریمن جنگید و تو چه جهنمی بوده. ما با هم متحدیم.
نسل جدیدی از بیوه ها درست شده. پشتشم دشمنای جدیدی اومدن. این دیگه کدوم خریه؟ بیوه سیاه. مایکل، من تو رو از زمانی که بچه بودی میشناسم. یه درمانی برای این بیماری باشه، تو پیداش میکنی. اگه قرار نیست درمانش کنم، پس چرا هنوز اینجام؟ من یه بیماری خونی نادر دارم و زمان زیادی برام باقی نمونده. تو یه محبت داری، همیشه داشتیش. شاید این آخرین فرصتم باشه. میخوای یه کاری کنی مگه نه؟ اون چه کاریه؟ ولی به چه قیمتی؟ یه کاری که زیاد قانونی نیست. قدرت واقعی در این نیست که به سمت جنگ بدویی. مردان ما در طول زمان غارت کردن، دروغ گفتن و کشتن. اما شرافت هرگز از پهلوانی نمیاد، از سرسختی و بیرحمی میاد. عجب دوشنبه یه جو مگه نه؟ آی گفتی یا میدونم. امروز قرار متفاوت باشه. سلام یارو، این که تو نیستی؟ خیلی وقت ندیدم ادام بشین، چون آخرش گذشتت خفتت میکنه. چی هست هستن؟ که اون عمه تا خیلی این هواپیمای مغناطیسی رو از کجا چون در آوردن؟ سفت بچسب.